این چیه؟ ازش نمیترسیم؟ نه. چرا باید از یک کلاه بترسیم؟ آخه این کلاه نیست که، یه مار افعیه که یک فیل رو قورت داده. بنا رو بر این می‌بینیم که شازده کوچولو رو خوندیم. شازده کوچولو یه داستانی درباره یک سفر اودیسه وار یک پسر بچه است که توش با واقعیت‌های زندگی آدم بزرگ‌ها آشنا میشه. اول داستان یک خلبان توی یک کویر بزرگ سقوط میکنه و اونجا با شازده کوچولو آشنا میشه. در واقع با کودکی آشنا میشه، با کودک درون خودش آشنا میشه و این سفر آغاز میشه. حتما شازده کوچولو رو خوندین، یا اگه نخوندین قبل از اینکه فیلم و سریال ببینید باید شازده کوچولو رو بخونید. اونجا شازده کوچولو ازش میخواد که نقاشی یک بره رو بکشه. خلبان که حالا یه آدم بزرگه شروع میکنه به کشیدن یه عالم بره. شازده کوچولو میگه نه این نیست، اینو نمیخوام. اونجا اولین جاییه که خلبان برمیگرده به دوران کودکیش، موقعی که نقاشی یک مار رو کشید که تو دلش یک فیل بزرگ، و اینو نشون داد به آدم بزرگا و آدم بزرگا گفتن این کلاهه. خلبان تو دوران کودکی میگه که نه این یک مار افعیه که یک فیل بزرگ رو قورت داده و آدم بزرگا ازش میخوان که لطفاً دیگه نقاشی نکش و برو دنبال یک کار دیگه. اما وقتی شازده کوچولو از خلبان میخواد که نقاشی یک بره رو بکشه، وقتی که همه بره ها رو میکشه و میبینه که نه اون چیزی نیست که شازده کوچولو میخواد یا کودکی درون خودش میخواد، یه جعبه میکشه با 3 سوراخ و میگه بره تو توی اینه. شازده کوچولو میگه آها، و همین بره رو میخواستم. آدم بزرگا دنبال همینن، دنبال اندازه‌گیری هن، دنبال این که بدونن با عدد یک چیزی رو تعریف کنن. این دوربین چنده، این آدم چند سالشه، این آدم چقدر درآمد داره، این آدم چه کار میکنه، افعی چه شکلیه، افعی چند سالشه. وقتی که اینا رو بفهمن اون دنیا براشون تموم میشه، اون سریال براشون تموم میشه. اون بره‌ای که تو اون جعبه و ما نمیبینیم در تخیل شازده کوچولو دقیقاً همون بره‌ایه که دوست داره، همون شکلی، همون اندازه، داره همون کارو میکنه. و بعد شروع میکنن خلبان و شازده کوچولو راجع به بره‌ای که تو اون جعبه هم با هم صحبت کردن. یکی میگه خوابه، یکی میگه گشنشه، یکی میگه نه اون تو پر از علفه، و هر کدوم دارن دقیقاً اون چیزی رو که میخوان در اون جعبه تصور میکنن. بره‌ای که کشیده شده تو اون جعبه دقیقاً بره‌ایه که هر کسی دوست داره اون بره رو ببینه. ما درباره بره و جعبه صحبت نمی‌کنیم، داریم درباره وجود واقعی هر چیزی حرف میزنیم. میدونین چند تا نکته مهم وجود داره. یکی این که حضور بابک در زندگی آرمان دقیقاً همون کاری بود که شازده کوچولو با خلبان کرد. وقتی شازده کوچولو وارد دنیای خلبان میشه، خلبان با کودکی خودش و با سوالهایی که در ذهنش از اون دوران بوده، خلبان به جواب اونها میرسه و اون رو تبدیل میکنه به یک آدم بهتری. حضور بابک تو زندگی آرمان هم دقیقاً داره همون حضور رو برای ما بازسازی میکنه. مثل رابطه، مثل تعریف رابطه. یک جایی شازده کوچولو وارد یک باغ پر از گل میشه و روباه بهش میگه که این همه گل اینجا وجود داره، تو چرا دنبال یک گلی؟ میگه به خاطری که اینها گل من نیستن، اینا همه گلن، همه قشنگن، همه خوشبوان، اما گل من نیستن. میگه چه چیزی باعث شده که اون گل تو باشه؟ که همه سختی‌هایی که براش کشیدم، اینکه بهش آب دادم، اینکه مواظبش بودم، اینکه همیشه نگاش می‌کردم، اینکه خارش رفته بود توی دستم، اینکه اذیتم کرده بود. چندین نفر اضافه شدن به داستان آرمان که ما هر قسمت فکر می‌کردیم شاید آرمان تمایل احساسی به هر کدوم از اینها داشته باشه. همه اینها گل‌هایی بودن که در زندگی آرمان وجود داشتن، اما گل آرمان نبودن. شاید این بازگشت رابطه الهه و آرمان باز تصویری باشه از داستان شازده کوچولو و اینکه اون رابطه‌ای که شما براش سختی کشیدید، اون رابطه‌ای که دقیقاً دست شما رو پر از خار کرده، اون رابطه‌ای که شما بهش آب دادید، مراقبتش کردید، شکست خوردید، همه اینها هستن که یک رابطه رو میسازن، نه صرفاً یک احساس. این آرک شخصیتی آرمان از قسمت اول تا الان کاملا مشخصه و به نظر من تونسته موفق باشه توی ساختن این آرک شخصیتی. یعنی یک نفر رو از یک
آدمی که حوصله بچه رو نداره، پر از گره‌های ذهنیه، پر از تروماهایی که از کودکی وجود داره، توی یک سفر 10 قسمتی 11 قسمتی رسونده به یه آدمی که حالا پر از احساسه، خیلی از گره‌هاش حل شده، با خیلی از مشکلات خودش، با خیلی از زخم‌های درونی خودش آشنا شده و همه اینها باعث میشه که این آرک شخصیتی شکل بگیره. به نظر من رسیدیم به نقطه عطف داستان، یعنی جایی که حالا از اینجا به بعد داستان قراره که برگرده به اون بخش جنایی تر. حالا آرمان تونست با کودکی خودش روبرو بشه، خیلی از سوالها، خیلی از تصاویر مبهم که ما تیکه تیکه میدیدیم از فلش بک ها حالا کامل شده و حالا انگار این کامل شدنی که ما به عنوان مخاطب توی 10 قسمت 11 قسمت دیدیم همزمان داره توی ذهن آرمان هم کامل میشه و تصویری که آرمان از ابتدا تیکه به تیکه داشت میدید و ما هم همزمان با اون داشتیم تیکه به تیکه میدیدیم، توی این قسمت یه پازل کامل شد. اما توی بررسی اپیزود 10 هم اشاره کردیم به دریا، به شمال و اینکه داستان قراره که بره به سمت دریا و اونجا یه اتفاقای مهمی بیفته. پیشبینی من چیه؟ یک اصل مهمی که وجود داره و باز توی سریال به هوشمندانه ترین شکل ممکن داره به مخاطب القا میشه، تأثیر تدوین توی سینماست. ببینید ما همین فلاش بک هایی که توی این قسمت کامل دیدیم و تو قسمت های قبل تیکه به تیکه میدیدیم، خب دقیقاً شبیه همون پازل مبهمی که توی ذهن آرمان بود. آرمان رسید توی قسمت 11 به جایی که اون پازل کامل شد. اون پازل کامل شد و شخصیتش به نظر من به یک بلوغی رسید. حالا وقتشه که تو چند قسمت بعدی مهمترین معمای سریال رو حل بکنه، یعنی پیدا کردن افعی تهران. توی تدوین چجوری داره هوشمندانه شما رو درگیر خودش میکنه. موقعی که آرمان جلوی تلویزیون نشسته، تصویری که ما توی تلویزیون از اون میبینیم تصویریه که با موسیقی ازش داره یه آدم وحشتناک توی ذهن ما میسازه. همزمان یه کات میخوره به جریان پلیس، به سروش صحت توی اتاق بازجویی. همه اینها ذهن شما رو ناخودآگاه موقعی که شما در سکانس بعدی کشته شدن پدر مرضیه رو میبینید، ذهن شما رو سوق میده به این سمت که شما فکر کنید آرمان قاتله یا افعی تهرانه، چون اون قتل هم داره در شمال اتفاق میفته. اما این معجزه تدوینه. اگر بعد از همین پلان‌ها شما یک پلان دیگه میدیدید، مثلا اینکه آرمان داره کنار دریا راه میره، چیزی که توی ذهن شما تصویر میگرفت، چیزی که شما متصور میشدید این بود که آرمان از همه این سختی‌ها گذشت و رسید به یک رهایی. یا اگر اون پلان‌های کوچک رو قبل از اون قتل نمیدیدید، باز با خودتون میگفتید خب آرمان رفته شمال و اون برای قتل اتفاق افتاده. اما با معجزه تدوین ذهن شما همچنان داره دنبال این میگرده که آیا افعی تهران آرمانه یا نه. یه تصویر وحشتناکی از درون آرمان برای شما وجود داره. اما سوالی که همه احتمالاً میپرسن اینه که اگه آرمان میخواد بره شمال و پدر مرضیه رو بکشه، چرا باید از خودش این همه شواهد به جا بذاره؟ به همه زنگ بزنه بگه من دارم میرم شمال، تصویر بگیره از خودش، عکس بگیره، بفرسته و کلی شواهد وجود داشته باشه که آرمان رفته شمال و احتمالاً پدر مرضیه هم در شمال در همون راه یا نزدیکیه و به قتل رسیده و اینا همه شواهدی باشه که از افعی تهران باهوشی که این همه سال قتل انجام داده و هیچ مدرکی وجود نداره به جا بمونه. من فکر میکنم اون کاتی که وجود داره از اتاق بازجویی باز بخشی از یک پازلیه که در ادامه ما میبینیم. یعنی اینکه اون کاتی که ما از سروش صحت دیدیم در قسمت‌های بعدی قرار کامل‌تر بشه و یک دیالوگ مهمی رو از سروش صحت به آرمان بیانی بشنویم. این کات فقط صرفاً توی این قسمت برای درگیری ذهن مخاطب بوده. در ادامه میفهمیم که یک دیالوگ مهمی سروش صحت به آرمان گفته که در راستای داستان اتفاق مهمی رو رقم میزنه. پیشبینی چیه؟ من چجوری فکر میکنم؟ من فکر میکنم از اینجا به بعد سریال ما وارد حل معمای افعی تهران میشیم. آرمان شماله، قتل پدر مرضیه احتمالاً در شمال اتفاق افتاده و مطمئنم که پلیس کلی مراقب برای آرمان گذاشته، چون بهش مشکوکه که این همه اتفاق رو از کجا دنبال میکنه، این همه اطلاعات رو از کجا داره.
پس پلیس هم به دنبال آرمان هست. همه اینها ما رو در ادامه پیش بینی میشه به نقطه‌ای میرسونه که پلیس دوباره دستگیر میکنه آرمان رو، یا اینکه توی شمال پلیس میاد در مقابل آرمان قرار میگیره، بهش میگه تو شمالی، پدر مرزی تو شمال به قتل رسیده، تو کلی اطلاعات از افعی تهران داری، دقیقاً توی همون فضا و لوکیشن هستی و تویی که میشناختی پدر مرزی کیه و چه کار کرده با بچهش. پس توی مظنون اصلی برای قتل ما. اما آرمانه که میتونه پرونده افعی تهران رو حل بکنه. چرا؟ چون پلیسا شبیه به آدم بزرگ‌ها دنبال اینن که بدونن افعی تهران چند سالشه، چه شکلیه، مرد، زنه، چه کار میکنه، شغلش چیه. به دنبال همون اعدادی هستن که تو داستان شازده کوچولو بهش اشاره کردیم. اما آرمان تو این آرک شخصیتی که داشت، تو این سفری که داشت و پازل‌های ذهنیش حل شد، برگشته به دوران کودکی و میتونه از دل تصویر یک کلاه، چیزی که فقط آدم بزرگ‌ها میدونن، یک مار افعی در بیاره که تو دلش یک فیله. یعنی حالا آرمان از درون میتونه افعی تهران رو پیدا بکنه. ماهیت وجودی افعی تهران رو فقط آرمان بیانی میتونه پیدا کنه. و آرمان بیانیه که برخلاف سکانس اول و شروع داستان سریال، کسیه که میتونه پرونده رو حل بکنه. اگه اینجوری بشه به نظر من یک سریال فوق‌العاده سایکودرام جنایی دیدیم که تا حالا توی سینمای ایران وجود نداشته. نظر شما چیه؟